سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. امروز قراره بریم با هم دیگه سراغ یکی از مهمترین مراحل بعد از ریخته‌گری که در واقع همون پرداخت قطعاتمون هستش. توی ویدیوی قبلی من به طور کامل نحوه ریخته‌گری سرویس چایخوریمون رو بهتون آموزش دادم و امروز قراره تمام نکات و بایدها و نبایدهای پرداخت رو بهتون بگم. این مرحله یعنی پرداخت قطعات تأثیر مستقیمی روی زیبایی نهایی کارتون، کیفیت لعاب و همچنین پختتون داره. پس اگر جدی کار میکنید این آموزش رو از دست ندید. برای پرداخت احتیاج داریم به چاقو، سنباده که من از سنباده شماره 220 استفاده میکنم و همچنین به ابر و آب. قبل از اینکه بریم سراغ پرداخت این نکته رو بدونید که هر چقدر به موقع شما ظرفتون رو از قالب در بیاری تاثیر مستقیمی روی دفرم نشدن قطعتون میذاره و همچنین اگر شما بخواید روی کارتون بافت و کنده‌کاری یا برجسته‌کاری ایجاد کنید باید اونها رو حتما توی مرحله چرمینه روی کارتون اعمال کنید. من همیشه برای پرداخت اجازه میدم که ظرفام کامل خشک بشن و بعد شروع میکنم به پرداختشون. اینجوری خیالم راحت تره و ظرفام کمتر آسیب میبینه. الان برای پرداخت این سینی چون پرداخت خیلی زیادی نمیخواد، فقط برای اینکه برجستگی های کنارش و لبه هاشو بتونم بگیرم سنبادم و این گوشه نگه میدارم و به این حالت پرداختش میکنم. برای جابجا کردن ظرفتون حتما با دقت جابجاش کنید چون بدنمون خشکه و هنوز پخت نشده کاملا احتمال شکستنش هست، پس با دقت جابجاش کنید. من داخل ظرفم پرداخت خاصی نمیخواد، برجستگی نداره، فقط این قسمتش نمیدونم تو دوربین مشخصه یا نه که دوغاب رو تخلیه کردم، تو این قسمتش یه هاله ایجاد شده. یه مقدار خیلی کم سنباده میزنم تا اون رو برطرف کنم. خب دوستان به این نکته توجه کنید که حتما پرداختتون با سنباده تموم بشه و ظرف رو کاملا فوت کنید یا اسپری باد بگیرید که کاملا پودر از روش برداشته بشه، بعد بهش ابر نمدار رو بزنید. یعنی اگه سنباده کاریتون مونده فعلا از ابر استفاده نکنید چون بدنتون دوباره خیس میشه و امکان سنباده بهتون نمیده. الان من کارم رو کاملا فوت کردم، همه گرد و خاکاش بره. با ابر نمدار که کاملا آبش رو خالی کردم شروع کنم به تمیز کردنش. سعی کنید خیلی بیش از حد به ظرفتون سنباده نزنید چون باعث میشه که لعاب زدنشون به مشکل بخوره. تا اونجایی که ظرف نواقصش برطرف بشه کافیه، یا حتی اگه بعضیاشون سنباده احتیاج نداشت میتونید اصلا سنباده نزنید، فقط با ابر نمدار پرداختش کنید. حتما ابر کشی رو با همه قسمت‌های ابر انجام بدید، با یه طرف واسه همه ظرف رو انجام ندید. از همه قسمت‌های ابر استفاده کنید. لبه‌های کار یا نقاط زاویه دار بدنتون رو نباید زیاد ابر کشی کنید چون یه سری مواد تشکیل دهنده بدنه که خاصیت رنگ‌گریزی هم دارن علاقه زیادی دارن که توی این نقاط مثل لبه کار تجمع کنن. به خاطر همین مشکلاتی مثل کمرنگ شدن لعاب یا لعاب نگرفتن این نقاط دقیقاً به خاطر ابر کشی زیاده. پس خیلی بیش از حد ابر کشی نکنید، مخصوصاً لبه‌های کار رو. برای پرداخت گوری من میام اول این خطهایی رو که به واسطه چند تکه بودن قالب روی گوریمون ایجاد شده با چاقو از بین میبرم.
دوستان اینم از مرحله پرداختمون. اگر یادت باشه که کی پرداخت کنی، با چی پرداخت کنی و کجاها رو اصلاح کنی، خیلی از ایرادات کار رو قبل از پخت اول برطرف کردی. اگه این آموزش برات مفید بود خوشحال میشم لایکش کنی و عضو کانالمون بشی. همچنین توی کامنت ها به هم بگو با چه ابزاری بیشتر پرداخت میکنی و در حین پرداخت با چه مشکلاتی روبرو هستی. توی ویدیو بعدی قراره این سرویس چایخوریمون رو نقاشی کنیم. پس توی ویدیو بعدی میبینمتون.